به نام پادشاه عالم عشق که نامش بود نقش خاتم عشق. به نام مناسب ترین واژه ها به رسم محبت به نام خدا. عرض سلام. و تو این ویدیو میخوام در مورد حاله چاکرای ششم صحبت بکنم خدمتتون. حاله چاکرای چشم سوم که پل ارتباطی ماست با جهانهای موازی، حتی با جهانهای فرابعدی و در واقع آنتن دریافت اطلاعات غیر مادی، متافیزیکی و غیره و غیره هست شهودهای ما. خب ببینید حال این چاکرا، اولا اینکه بهتون بگم که متاسفانه تو اکثر افراد این حال این چاکرا خیلی خیلی ضعیفه و نهایتا یه مقداری دور سرشون دیده باشه. خیلی کم پیش میاد که حالشون کل بدنشون رو پوشش بده و اکثرا دور سر فقط نهایت دیده میشه. آدمایی که حاله این چاکرا قدرتمنده، یعنی چاکراشون قدرتمنده و سیستم انرژیاییشون طوری شده که در نهایت حاله یه مقداری پاک شده، یه مقداری قدرت پیدا کرده. چون بعضی میبینی حتی چاکراشون ممکنه خوب باشه ولی حالشون به اون شفافیت و اون وضوح و پاکسازی شده نیستش. خب اینها معمولا از بچگی این افراد، یعنی ویژگی هایی که این افراد دارن، یعنی از کودکیشون یا حاله چشم سومشون قوی بوده، پاک بوده، شفاف بوده. اینجور افراد یک پیش احساس دارن. خب شاید دیده باشید این افرادو که مثلا توی دوست آشنا فامیل مثلا میگه من میدونم اگر فلان اتفاق بیفته یا مثلا فلان جا برم فلانی با هم همچین رفتاری میکنه یا همچین اتفاق بدی میفته یا همچین اتفاق خوب میفته. پیش احساس دارن در واقع. متوجه اید؟ اینجور افراد حس قوی هم نسبت به فضاها دارن، آدما دارن. خب یعنی مثلا یه جا میره نه مدیومه، نه نمیدونم کار انرژتیکی کرده، نه عبادات خاصی میکنه، هیچی. ولی وقتی وارد یه فضایی میشه زود متوجه میشه مثلا اینجا انرژیش سنگینه. خب دقیقا این تجربه ها رو من خودم تو بچگیم داشتم و این همون پیش احساسی، همون تجربه فضاها، آدم ها، یا مثلا یه آدمی برخورد میکنم ممکنه شما هم همین تجربه رو داشتین ها. دارم میگم زیادن، یعنی میگم هنوز هم طرف مدیوم هم ممکنه نباشه. عرض کنم که با یه آدمی برخورد میکنی یا برخورد میکردی تو گذشتت که سریع متوجه میشونی این آدم خوبیه یا آدم بدیه یا نیتش چیه، در صورتی که هر چقدر برای اطرافیان توضیح میدادی اونا متوجه نمیشدن یا باور نمیکردن. چرا؟ چون انرژی دروغ نمیگه. شاید لسان دروغ بگه، شاید چشم‌ها دروغ بگن بعضی موقع، ولی انرژی نمیتونه دروغ بگه. به خاطر اینه که اطلاعاتی که یه مدیوم از یه فرد به دست میاره تو اکثر موارد، مگر اینکه خود اون مدیوم ضعیف باشه، اختلالات انرژی درونی داشته باشه و حالا چشمش درست کار نکنه، چاکراش بالانس نباشن، وگرنه نه اطلاعاتی که از طرف مقابل میفهمه در 99.9% موارد درست در میاد. میگم مگر اینکه یک سری اتفاقات خاصی این وسط بیفته که حالا نمیخوام الان بهش بپردازم، جاش نیست اینجا. و اینجور افراد به سکوت خیلی علاقه دارن، یعنی از سکوت واقعا لذت میبرن و یه درونگرایی خاصی دارن، نه اینکه مثلا مردم گریز باشن، نه واقعا از تنهاییشون خیلی لذت میبرن و تو تنهایی خودشون افکارشون رو شفافتر میکنن، افکارشون رو واضحتر میکنن، خواسته هاشون خیلی تکلیفشون با خودشون روشنه، تکلیفشون با اطرافشون، با اتفاقات اطرافشون، با محیطشون، با آدمای اطرافشون خیلی روشن اینجور افراد. و چرا؟ چون ذهنشون شفافه. خب ذهنشون
یه انرژی خوب و پاک و سبکی داره میچرخه. اینا ذهنشون شفافه، اگه ذهنشون کدر باشه نمیتونه اون حاله رو داشته باشه، این حاله تمیز و شفاف. خب حاله اینا نمیدونم گفتم اون اول ویدیو، حاله چشم سوم یه حاله آبی پررنگه. خب یه آبی پررنگ قشنگی هم هست. خب بعضی بهش میگن نیلی، نمیدونم حالا چیزی، ولی آبی پررنگ. من حالا ساده تر، من چیزی که من دیدم حتی تو چشمای بسته و نوایی رو همینطور میدیدم، یعنی واقعا آبی پررنگ میدیدم. و آبی پررنگ و حالا بسته به این که پاک باشه، چاکرا قوی باشه، یک سری ویژگی‌هایی رو پیدا میکنه. علاوه بر اون ببینید دوستان، این چاکرا یک چاکرای عرض کردم خیلی متافیزیکیه، خیلی خاصه. خب یعنی من اگه بخوام بشینم من تا صبح از چیزایی که تجربه هایی که از زوم شدن روی این حاله هست براتون تعریف کنم، واقعا تمامی نداره، چون برای هر فرد خیلی متفاوت میشه. حالا من یه چند تاییشو خدمتتون عرض میکنم که حالا کسایی که مدیوم هستن اونها اطلاعاتی که دریافت کنن رو بهتر بتونن متوجه بشن، خیلی کمک کننده است. من واقعا خودم خیلی دوست داشتم که یه آدمی می بود که موقعی که این تجربه رو اتفاق میافتاد برامون، مثلا من هم موقع میدونستم خیلی برام جالب تر بود، بجای مثلا یکی دو ذهنم بخواد درگیر باشه که این چی بود من دیدم. خب حالا میگم خدمتتون عرض میکنم. ببینید شاید اوکی ترین و ثابت شده ترین اطلاعاتی که بتونید از این حاله وقتی که روشن و شفافه و یک پالس منظم و قشنگ داره دریافت کنید، اینه که این آدم تونسته با عوالم بالاتر یک کانال باز بکنه. نمیگم مدیوم شده ها، نه، وقتی حالش شفافه یک کانالی داره، یک اتصال معنوی داره. متوجه؟ آدم که اتصال معنوی نداره کلا زمینیه، تمام دغدغش چیزای دنیایی و زمینیه، همچین چیزی نداره. یعنی حاله پاکی، حاله شفافی ما برای چاکرای شیشمش نمیتونیم ببینیم. خب نداره که خب ببینیم. و خب این آدم پس وقتی که میبینی حالش بازه یا حجم حالش زیاده، خب متوجه میشه که یک اتصالی با عوالم بالا داره. خب حالا یا داره کم کم به یک سری مسائل معنوی فکر میکنه، کم کم داره درک میکنه که آقا همه چی فقط همین جهان نیست، همه چی این دنیا فقط نیست، اینکه ما تمام ذهن و دغدغه و فکر و انرژیمون رو بذاریم صرف آباد کردن این دنیا، این نیست. داره به یک سری چیزایی میرسه و پیشرفتایی کرده تو این زمینه. متوجهید؟ اینا خودش رو تو حالش نشون میده. و شما حسن وقتی که ببینید حاله چشم سوم رو بخواید ببینید، یه خورده باید یه خورده درجتون بیاد بالاتر. خب یه خورده سخت‌تره دیدنش، خورده درجتون باید بیاد بالاتر. و میبینید کم کم با تمرین، با خودسازیتون، با افزایش سطح انرژیتون، سطح فرکانستون که ما رو در موردش توضیح دادم دیگه، کم کم میبینید چیز عجیب و غریبی نیستش. مورد بعد این که وقتی که شما توی حاله اون فرد خطوط روشن، حالا مثلا ممکنه یه ذره طلایی باشه و یه حالتهایی مثل حلقه های نقره‌ای بنفش، خب نمیدونم چی رو بهتون میگم، مثل یه حلقه های نقره‌ای بنفش با هم مخلوط این رنگ، همچین چیزایی رو اگر روی حالش ببینید، یعنی روی حاله نواحی پیشانی یا روی حاله چشم سوم، ممکنه حالش قوی شده باشه، کل بدن پخش شده باشه و شما مثلا اینجاش ببینید، خب یا مثلا اینجاش ببینید، ولی نزدیک این نواحی کلا. این چیزی که دارم بهت میگم الان، چند تا که الان بهت میگم. خب وقتی که همچین چیزی رو ببینید، پس چی شد؟ خطوط نورانی و حلقه های نقره‌ای بنفش، خب اینو اگر ببینیم، این نشون دهنده اینی که فرد با موجودات غیر ارگانیک یا بیشتر موجودات فرابعدی میشه، یعنی راهنماهای روحی میشه. خب نمیتونم بگم مثلا اجنه هم جزشون هستن، نه، فکر نمی کنم از اون نشونش باشه.
اینا بیشتر با این از این موجودات داره پیام دریافت میکنه. متوجه؟ حالا ممکنه توی خواب باشه، توی برون فکنیش باشه. خب و ممکن هم هست، باز هم ممکنه که طرف مدیوم باشه، ممکنه هم اصلا نباشه، ممکنه خیلی آدم معنویه و اصلا نمیدونیم داستان چی هست، اصلا نمیدونیم مدیوم چیه، نمیدونیم سوم چیه، ولی یه سری پیام‌هایی رو داره دریافت میکنه از راهنماهای روحی. اما یک نفری که خب حالبین هست و همچنین مدیوم هست، این فقط مال خود حالبینا نیستا، روی حالشون همچین اتفاق میبینه یک مدیوم. توجه؟ خود حالبین فقط شفافیت رو ممکنه بفهمه، درک کنه، یا یک سری حالا اشکال هندسی نهایتا ببینن که معمولا، ولی خب اونی که خب فرکانسش واقعا کشیده بالا و خب مدیوم هست، به سومش بازه، اون این خطوط رو میبینه، بهتر میتونه این اطلاعات رو درک کنه و پردازش کنه، چشم سومش، و بهتر متوجه میشه. پس اگر این رو دیدید، یعنی اینکه با اونها داره، از اونها داره یک سری پیام‌هایی رو دریافت کنه. خب این مرحله اولش. اما اگر این فرد حالش چجوری میگن، یه واقعا خیلی سخته، یه سری چیزا خود نمیتونی عکس بگیری، نمیتونی مثلا فیلم بگیری به یکی نشون بدی، یه سری چیزایی که خود تجربه کردی باید بگی. مثل یه حالت بخار نور باشه، مثل یه حالت لرزان باشه، خیلی هم روشن، البته خیلی روشن باشه و لرزان باشه. اگر حالش اینجوری باشه، حالا ممکنه دیگه خطوط باشه همچنان یا نباشه، یا نه هست، در اون صورت اون آدم دیگه با اون موجودات فرابعدی در ارتباطه. توجه؟ فرق میکنه با اینکه یه پیامی دریافت کنه، نه اصلا در ارتباطه، خیلی سطحش بالاتره. توجه؟ مثل یه بخار نور آبی پررنگ، خیلی خاصه، آدم واقعا نمیدونه چجوری بگه. این آدم دیگه با اونا در ارتباطه، ولی وقتی فقط یه سری خطوط ببینی روی مثلا حالش، یه سری خطوط نورانی ببینی که خصوصا اون حلقه ها رو اگر ببینی، یعنی یه سری پیام ها رو داره از فرابودی ها دریافت میکنه. حالا ممکن این فرابودی ها یه سری راهنمایان روحی باشن، ممکن هم هست که موجودات مثلا بعد 5 باشن. بدونید چی میگم، نمیشه واقعا درست تشخیصشون داد، ولی اونایی که با بعد 5 در ارتباطن، خب اصلا خیلی داستانشون فرق میکنه و خب یه سری ویژگی دیگه دارن که حالا باید یه جای دیگه توضیح بدم، ولی ممکنه حالا اصلا خود اون فرد ممکنه متوجه نباشه، اما تشخیص دادن که باید مثلا یه سری پیاما رو بهش بگن، هم هست. اینجوری نیست که حتما فرد مثلا مطلع باشه، نه، مثلا ممکنه یه آدم عادی باشه بنده خدا مثلا، ولی پیام‌هایی رو داره از فرابودی‌ها دریافت میکنه. پیام‌های روحیه، در جهت پیشرفت روحیه، نه اینکه مثلا الان برو بیت کوین بخر. دوستان اینا خیلی فرق میکنه. در مورد مسائل روحیه، اصلا عالم ماورا، عالم پیشرفت، عالم ارتقاء فرکانس، عالم بالا بردن سطح انرژیه، نه اینکه مثلا بهت باهات ارتباط برقرار بکنن، بهت پیام برسونن که الان برو مثلا نمیدونم خونه بخر، برو دلار بخر. از این حرفا نیست. این دوستان قاطی نکنید این مسائل. خب اما حالا یه سری موارد خاص‌تر هم هستش. اگر این حاله ناسالم باشه، ناپاک باشه، پاکسازی نشده باشه، یا اینکه به هر دلیلی آلوده شده باشه، شما یه سری دوده ها میبینی، یه دودای نازک روش میفته، یعنی روی حالش یه سری دودای نازک میفته. خب و خیلی بده، خصوصا اگر اون فرد مدیوم باشه و مثلا تمرینات نداشته باشه، روی پاکسازی خودش کار نکنه، خیلی سریع آلوده میشه و خیلی سریع هم نشونه ها رو تفسیر اشتباه میکنه. نمیدونم درستم بگم یا نه، یعنی نشونهایی که میبینه، چیزایی که میبینه دیگه درست نیست خیلی از مواقع. چرا؟ چون چاکراش آلوده شده، یعنی این چشم سوم آلوده شده و خراب شده، اون آنتمس میگه برفکی کار میکنه. توجهی؟ شاید دریافت میکنه ولی اشتباه دریافت میکنه، مثلا به خیلی چیزا رو یا دریافت نمیکنه، چیزایی که دریافت میکنه ممکنه مورد اشکال داشته باشه، یه حالت شک و بدبینی توش زیاد میشه. اینایی که حالشون مشکل پیدا میکنه، شک
شک و بدبینی توشون خیلی زیاد میشه و یه حالت ذهنشون یه ذره ناآرام میشه کلا. یعنی یکی از نشونهای بارز این که این چاکرا و این حاله دچار مشکل شده اینه که طرف ذهنش ناآرام میشه. خب و کدر شدن، تیرگی، اینا که روی رنگ حال بیفته، این همه نشونه پاک نبودن و اوکی نبودنشه دیگه. حالا میگم اکثرا که اینجوری هم بعد درست پاکسازی بکنن، ولی یعنی شما این تیرگی ها رو میبینید، این خطوط رو ممکنه ببینید، یا کدری رو، یا آبی روشنی که دارم بهتون میگم، آبی روشن خیلی قشنگه یعنی نور داره، نه اینکه یه آبی روشن کدر و مات و بیحال، نه، یه خورده باید شفاف باشه، یه خورده باید انرژی در درونش باشه. توجهید؟ یکی از مواردی که خب این هم خاص خود مدیوم ها هستش، اینه که ممکنه توی حالش یک سری اطلاعات ببینید، یعنی یک سری اتفاقات رو یک لحظه ببینید، یک گوشه نشونتون بدم و اینا خیلی مواقع برمیگرده به توانایی های کالبدهاش توی لایه های دیگه. و یعنی مثلا این یکی از کالبدهاش خیلی خوب میتونه عرض کنم که معبر بزرگیه، مثلا اینا ممکنه یک چیزایی رو ببینیم. خب اینا مثلا توی حالش وقتی زوم میکنیم ممکنه همچین چیزایی ببینی که نشون دهنده توانایی های اون فرد توی بودای دیگه یا توی لایه های دیگه است. چی میگم؟ و اینم ممکنه توی حالش نشون داده بشه. ببینید کسایی که خب عالمای بزرگ، خب اونایی که دیگه مدیوم های بزرگ هم خب 100% هستن، ببینید اینا خیلی هاشون اصلا ششم سومشون، این چاکراشون خودش مثل یه پورتال بازه. خب یعنی بعضی وقتا شما میبینید اصلا احساس میکنید خودش این کار یه دریچه ورودی اصلا، مثل چاکرای چجوری میگم، مثل چاکرای دیگه نیست، این کار یه دریچه است، خودش یه پورتال بازه، اطلاعات وارد میشه، نمیدونم نور وارد میشه، صداها رو از عوالم دیگه دریافت میکنن، حتی با اونا در ارتباطن. اینا خیلی از عوالم دیگه ارتباط دارن، مدیوم‌های خیلی سطح بالا، اینا خیلی هاشون مثلا با بعدهای دیگه، با عوالم دیگه در ارتباطن. اما ممکن مثلا توی جمعی ساکت نشسته ولی تو دل خودش میفهمه، درک میکنه و جواب میده. نه حرفی میزنه، نه نیاز حرفی بزنه، نه. کلا امیدوارم که همه بتونن این چاکراشون رو پاسداری کنن، یه حاله خوب، خیلی خوب و تمیزی داشته باشن، چون کسی که حاله چاکرای ششمش به هم ریخته است، شما بلافاصله ببینیش متوجه میشی این آدم یه گمگشتگی روحی داره. یعنی درسته مثلا داره زندگی میکنه ولی در عمق درونش احتمالاً دچار یک گمگشتگیه، دچار یک سرگشتگیه، دچار یک ثبات و یک هدف مشخص و یک یگانگی نیست. چی میگم؟ احتمالاً هنوز به توحید درونی نرسیده، هنوز و عوالم بالا خوب نتونسته کانکت بشه. انشالله که خداوند همه ما رو هدایت بکنه و بتونیم هر روز بالاتر بریم، پیشرفت کنیم و زیبایی های این جهان و نعمت هایی که خداوند بهمون داده رو بیشتر درک کنیم و لذتش رو ببریم و شکرگزار خداوند باشیم و به خودش و به نور الهی بیشتر متصل بشیم. به پایان آمد این دفتر حکایت همچنان باقی، به صد دفتر نشاید گفت وصف الحال مشتاقی. انشالله در پناه خداوند نور و صفا باشید. انشالله جلسه بعد در مورد حاله چاکرای تاج صحبت خواهم کرد. فعلا خدا نگهدارتون. ممنونم از حمایت هاتون که انرژی میدید و تشکر فراوان.